اصلا من نکته رو عرض میکنم خدمت دوستان و همینطور جناب آقای سی. ما از قله آرمان ها به واقعیت ها نگاه نکنیم. یعنی وقتی که ما بالای کوه رفتیم ممکن هستش که ماشین های خیلی بزرگ رو هم مثل ماشین های اسباب بازی ببینیم. در واقع اون افقی که ما پیدا کردیم یا اون منظری که ما داریم چنین باشد. جامعه ایران رو بایستی متناسب با شرایطی که دارد دید و پیش بینی کرد که از این وضعیتی که ما هستیم میتوانیم خارج بشیم، یک گام برداریم، جلوتر بریم. در مورد بحثی که ایشون در حوزه اقتصاد گفتن، ببینید بالاخره دولت هر سال یک رقم بسیار بسیار کلانی رو به عنوان یارانه به مردم میپردازد. بخشش در حوزه انرژی بود، در حوزه مصرف بنزین، گازوئیل که این تصمیم درستی بود آقای احمدی نژاد گرفت. افزایش قیمت مصرف بنزین و گازوئیل تصمیم درستی بود. این تصمیم رو بایستی در حوزه‌های دیگر هم عمل کرد و به یک نقطه ما برسیم که ما به مانند ایرانی وقتی می‌خوایم خرید بکنیم، مصرف بکنیم، فکر بکنیم. وقتی که نون رو خیلی ما ارزان گرفتیم، وقتی خیلی ارزان نون رو خریدیم، اون موقع در مصرف نون هم ما خیلی دست و دلباز عمل می‌کردیم. موقعی بود که بخشی از بنزینی که در کشور تولید می‌شد با قیمتی که تمام شده بود از تمام مرزهای ما خارج میشد، به طرف ترکیه، به طرف پاکستان، به طرف افغانستان، به خاطر اینکه در واقع ما مجموعه این رقمی رو که میگرفتیم از مردم متناسب نبود با قیمتی که برای دولت تمام شده بود. حالا اگر دولت به گونه این مدل رو طراحی بکنه که در واقع ما هر کالایی رو که میخوایم بخریم بر اساس قیمت تمام شدهش بخریم، بعد ما محاسبه بکنیم، دیگه اون موقع این گونه نخواهد بود که ما شوفاژ اتاقمون رو روشن بگذاریم بعد برای اینکه هوا بهتر بشه پنجره رو هم باز بکنیم، بعد محاسبه میکنیم که قیمت در واقع این گرمایش، تو انگلیس ما همین کارو میکنیم، تو انگلیس ما محاسبه میکنیم که قیمت در واقع گاز چگونه است، قیمت برق چگونه است، قیمت آب چگونه است. این مدلی که در واقع ما یارانه رو اونچنان بی‌حساب و بی‌سامان انجام بدیم که یک ایرانی در مصرف انرژی، در مصرف آب، در مصرف برق، در مصرف نان هیچ گونه محاسبه نکنه که به نفع کشور نیست. حالا مدل این که ما این رو تغییر بدیم، در مورد مدلش میشود بحث کرد. پس یک اصل روشن هست که آیا مدل یارانه هایی که مستقیما از همون پول نفت ما برای گندم میدیم، از همون پول نفت برای انرژی میدادیم، از همون پول نفت برای برق میدیم، این رو تغییر بدیم که مصرف کننده خودش محاسبه بکنه، یا این رو تغییر ندیم. این بحث در هر حال مهمی هست که سالهای طولانی هم بوده، دیگران هم عمل کردن، دیگران هم عمل کردن که چگونه پیش بره. از این جهت من معتقد هستم که این بحث رو بایستی دقیقاً از همون منشأ خودش دید و این گونه هم نیست که اقتصاددانانی که در این مسائل بحث کردن مثلا دکتر نیلی که در این مورد در واقع عمل کردن، اقتصاددانهای دیگری که هستن به دلیل اینکه اینها در ایران هستن اینها اقتصاد رو نمیدونن و در هر حال به دل ما نمیچسبه، اساسا به دل چسبیدنی نیست، به مغز ما بایستی بچسبه. ما بایستی برهان پیدا بکنیم به کارهایی که صورت گرفته و در هر حال وقتی که برهان پیدا کردیم اون موقع حکمت موقعی است که دل ما و مغز ما راضی میشه. در واقع حکمت نقطه تلاقی دل هست و مغز. ما واقعا در این شرایطی که هستیم، من تمامم، بله، ما در شرایطی که هستیم به گونه‌ای تصمیم بگیریم که به هیچ عنوان وارد بازی مساوی بهتر است یا کروی بهتر است نشویم. بنا رو بر این بگذاریم که یک جبهه اصلاحات هست، مجموع حرفای یکدیگر رو کامل میکنن تا برسیم به مرحله بعدی. بسیار خوب، بله. به من اطلاع دادن که این مجلس قرار بود پیش از نیم ساعت قبل تعطیل بشه و هر لحظه ممکنه از سکیوریتی دانشگاه اعتراض بکنه. تا حتی اکثر 7 دقیقه 8 دقیقه دیگه بیشتر وقت نداریم. بنابراین من بسیار بسیار از کسانی که پاسخشون سوالشون رو پاسخ داده نمیشه عذرخواهی میکنم و اگر اجازه بدید سه نفر دیگه رو انتخاب بکنم سوال شما رو بکنم. اول بپرسم اصولگرایی هست که سوال نکرده باشه در اینجا؟ بهمن بسیار خوب، شرمه خدا رو شکر که هیچ کس اهل اصول نیست. داریم سوال نه اجازه بدید که بعدش خواهش در واقع در مورد یکی از سوال های
در رأس به برنامه‌ای بودید که دوست داشتید داشته بود در رأس فرهنگ نه در رأس ارشاد. می‌خوام ببینم به نظر شما چقدر این در این کار عملی هست در با توجه به ساختار فرهنگ ایران این شما چقدر در ایران عملی؟ بسیار خوب، خیلی ممنون از تحملی که داشتید و پذیرفتید که صحبت بیشتر خواهش میکنم. شما بفرمایید. خدمت شما هستم. تظاهرم به همه این سر تحقیق و صحبت هایی که میتونن نامزدها رو صحبت دارن. خواهم ببینم این بس فرده هایی که امروز میدن چه حد با من از این اجاری وجود داره. من دوستان هم در حدود رسانه میزنم و سوالم از خدمت آقای ماجرانی هست. در مملکتی که الان ما روزنامه یاسین و سرزا میره چه تضمینی وجود داره که مثلا این تلویزیون شخصی به وجود بیاد؟ بله. یا که همچین بله هایی که امروز میدن چه تضمینی هست؟ بله. بسیار خوب. شما بفرمایید. خواهش می‌کنم. نقمه آزادی و معنی و نفوس همه کشف از ده تا سال اقتصادی میشه انتخاب کردن سال محوری از این با توجه که الان 140 میلیارد دلار کسری بودجه داریم، یک کسری بودجه برای 70 میلیون گرده مردم تو شاه محوری امکان داره خیلی خانواده را سمت باشیم. راه حل شما چیه به عنوان یک کارشناس اقتصادی؟ من به عنوان شاگرد شما سه تا راه حل به شما میگم، شما کدومش رو قبول میکنید؟ یک، افزایش نقدینگی. دو، استفاده از ذخایر طلا. سه، افزایش مالیات. بسیار خوب.